این ویدیو در مورد Australian Citizenship Test Questions یا سوالات امتحان شهروندی استرالیا می باشد که در ادامه ویدیوی قبلی این ویدیو در مورد کشور استرالیا و مردم استرالیا معلومات مفید را به شکل سوالات طرح کرده. این سوالات شما را در قبولی در امتحان شهروندی استرالیا کمک خواهد کرد. سوال اول: How many states Commonwealth of Australia have؟ یعنی چند ایالت کشور کامنولت استرالیا دارد؟ گزینه A 4 یا 4، گزینه B 7 یا 7، گزینه C 6 یا 6 و در پاسخ به این سوال گزینه C که 6 ایالت است درست می باشد. سوال دوم: What are the colors of the Australian Aboriginal flag؟ یعنی رنگ بیرق مردم بومی استرالیا کدام ها است؟ گزینه A Green, White and Black، سبز، سفید و سیاه. گزینه B Black, Red and Yellow، یعنی سیاه، سرخ و زرد. گزینه C Blue, White and Black، یعنی آبی، سفید و سیاه. و در پاسخ به این سوال گزینه B درست است، یعنی رنگ بیرق مردم بومی این سرزمین سیاه، سرخ و زرد می باشه. سوال سوم: What happened in Australia on 1st January 1901؟ یعنی در تاریخ اول جنوری سال 1901 در استرالیا چی واقع شده بود؟ گزینه A The Australian and New Zealand Army Corps was formed، یعنی سپاه مشترک استرالیا و نیوزلند در این تاریخ تشکیل شده بود. گزینه B The Australian Constitution was changed by a referendum، یعنی قانون اساسی استرالیا از طریق یک رفراندوم تغییر کرده بود. گزینه C The separated colonies were united into a federation of states called the Commonwealth of Australia، یعنی کالونی های جداگانه که در استرالیا وجود داشت با همدیگر از طریق ائتلاف و اتحاد یک جا شدند و کشور کامنولت مشترک استرالیا را تشکیل دادند. در پاسخ به این سوال گزینه C درست است، یعنی در تاریخ اول جنوری سال 1901 کالونی های مختلفی که در استرالیا وجود داشت با همدیگر از طریق ائتلاف و اتحاد یک جا شده و کامنولت استرالیا را ساختند. سوال چهارم: What is the capital city of Australia؟ یعنی پایتخت کشور استرالیا کدام است؟ گزینه A بریزبین، گزینه B پرت، گزینه C کانبرا. و در پاسخ به این سوال گزینه C یعنی کانبرا درست است. سوال پنجم: What does the Commonwealth coat of arms shows؟ یعنی نشانه‌ای که روی لباس عساکر استرالیا وجود دارد چی را نشان می دهد؟ گزینه A The official symbol of Australia which identifies Commonwealth property، یعنی نشانه یا سمبولی از کشور استرالیا است که نشان می دهد این کشور بخش از مالکیت کامنولت است. گزینه B Australian National Flower، یعنی گل ملی استرالیا را نمایش می دهد. گزینه C The National Anthem، یعنی سرود ملی استرالیا را نمایش می دهد. در پاسخ به این سوال گزینه A درست است، یعنی کوت آف آرم نشانه یا سمبل رسمی کشور استرالیا می باشد و این سمبل نشان می دهد که کشور استرالیا یک بخش از کامنولت می باشد. سوال ششم: What Australian commemorate on Anzac Day؟ یعنی مردم استرالیا از چی در روز انزاک دی یادبود یا گرامی داشت می کنند؟ گزینه A The arrival of the first free settlers from Great Britain، یعنی از رسیدن اولین کشتی مردم بریتانیا در استرالیا یادبود میکنند. گزینه B The landing of the Australian and New Zealand Army Corps at Gallipoli, Turkey during the First World War، یعنی از رسیدن سپاه مشترک استرالیا و نیوزلند در ترکیه و گالیپولی در جریان جنگ جهانی اول یادبود میکند. گزینه C The landing of the first fleet at Sydney Cove، یعنی از رسیدن اولین کشتی در بندرگاه سیدنی یادبود میکند در این روز.
در پاسخ به این سوال گزینه بی درست است. یعنی در روز انزاکده از رسیدن سپاهی استرالیا و نیوزلند در گالیپولی و ترکیه در جریان جنگ جهانی اول یاد بود می شود. سوال هفتم. What constitute Commonwealth of Australia؟ چی تشکیل داده کشور ائتلافی یا کامنولت استرالیا را؟ گزینه A Territories قلمروها، گزینه B Federation of States یا ائتلاف ایالتها، گزینه C 2 territories and 6 states 2 قلمرو و 6 ایالت. در پاسخ به این سوال گزینه C درست است. یعنی کشور کامنولت استرالیا از 2 تریتوری یا سرزمین کوچک و 6 ایالت تشکیل شده است. سوال هشتم. What is the second largest state of Australia؟ کدام یکی از این ایالت ها دومین ایالت بزرگ استرالیا می باشد؟ گزینه A تازمانیا، گزینه B ویکتوریا، گزینه C کوینزلند. و در پاسخ به این سوال هم گزینه C درست است. یعنی کوینزلند دومین ایالت بزرگ در استرالیا می باشد. سوال نهم. Which one is the Australia's national language؟ کدام یکی از اینها زبان ملی استرالیا است؟ گزینه A فرانس، گزینه B انگلیش، گزینه C راشیا. در جواب این سوال گزینه B درست است. یعنی زبان ملی استرالیا زبان انگلیسی است. سوال دوم. Where does the power of government comes from in Australia؟ در استرالیا قدرت خود را دولت از کجا به دست می آورد؟ گزینه A judges یعنی قاضی ها، گزینه B Australian people مردم استرالیا، گزینه C minister یعنی وزرا. در پاسخ به این سوال گزینه B درست است. یعنی دولت قدرت خود را از طریق مردم استرالیا به دست می آورد. سوال 11. Which of the following is a correct statement؟ کدام یکی از این بیانیه ها یک بیانیه درست است؟ گزینه A Only some states in Australia have capital city. فقط بعضی از ایالت ها در استرالیا پایتخت یا شهر مرکزی دارد. گزینه B Each mainland territory and state has its own capital city in Australia. هر ایالت و قلمرو از خودش شهر مرکزی یا پایتخت دارد. گزینه C Only one territory in Australia has its own capital. یعنی فقط یک ایالت یا قلمرو در استرالیا از خودش پایتخت دارد. در پاسخ به این سوال گزینه B درست است. یعنی هر ایالت و تریتوری در استرالیا از خودش پایتخت یا شهر مرکزی دارد. سوال 12. Which people established the first colony of New South Wales؟ یعنی برای اولین بار کالونی نیو ساوت ویلز را کدام مردم ایجاد کرده بود؟ گزینه A Asians یعنی آسیایی ها، گزینه B Africans یعنی افریقایی ها، گزینه C British یا مردم بریتانیا. در پاسخ به این سوال گزینه C درست است. یعنی مردم بریتانیا برای اولین بار کالونی نیو ساوت ویلز را تأسیس کرده بود. سوال 13. Which branch of the government has the power to interpret and apply the laws؟ کدام بخشی از دولت این صلاحیت را دارد که قوانین را تفسیر و ترجمه کرده و به کار ببرد؟ گزینه A Executive یا قوه اجرایه، گزینه B Judicial یا قوه قضایی، گزینه C Legislative یا قوه قانونگذاری. در پاسخ به این سوال گزینه B درست است. یعنی جودیشل یا قوه قضاییه می تواند قوانین را در استرالیا تحلیل و تفسیر کرده و به کار ببرد. سوال 14. What is a referendum؟ یعنی یک رفرندوم یا بازشماری عمومی چی است؟ گزینه A A vote to change the Australian Constitution یک رای دهی به خاطر تغییر قانون اساسی استرالیا. گزینه B A vote to change the government یعنی تغییر دولت از طریق رای دهی. گزینه C A vote to change the prime minister یعنی تغییر پرایم منستر از طریق رای دهی. در پاسخ به این سوال گزینه A درست است. یعنی رای دادن به خاطر تغییر قانون اساسی را به نام رفرندوم یاد می کند.
سوال 15. In which state of Australia the golden discovery happened in 1850s؟ یعنی در کدام ایالت استرالیا در جریان سالهای 1850 کشف معادن طلا واقع شده بود؟ گزینه A ویکتوریا، گزینه B ساوت استرالیا، گزینه C وسترن استرالیا و در پاسخ به این سوال گزینه A یعنی ویکتوریا درست است. سوال 16. What is the name of smallest state of Australia؟ یعنی کوچکترین ایالت استرالیا به نام چی یاد می شود؟ گزینه A کوینزلند، گزینه B ساودرن استرالیا، گزینه C تازمانیا. در پاسخ به این سوال گزینه C یعنی تازمانیا درست است. سوال 17. Where does 75% of population of Western Australia live؟ یعنی 75% از جمعیت مردم استرالیای غربی در کدام مناطق زندگی می کند؟ گزینه A ماندورا، گزینه B راکینگهام، گزینه C پرت و در جواب این سوال گزینه C یعنی پرت درست است. سوال 18. What is the name of the first colony established by British government in Australia؟ یعنی اولین کالونی که توسط دولت بریتانیا در استرالیا تشکیل شده بود به نام چی یاد می شود؟ گزینه A ویکتوریا، گزینه B نیو ساوت ویلز، گزینه C کانبرا. در پاسخ به این سوال گزینه B درست است، یعنی اولین کالونی که توسط بریتیش در استرالیا تشکیل شده بود به نام نیو ساوت ویلز یاد می شود. سوال 19. How many official flags are there in Australia؟ یعنی چند بیرق رسمی در استرالیا وجود دارد؟ گزینه A 4، گزینه B 3، گزینه C 2. در پاسخ به این سوال گزینه B درست است، یعنی استرالیا 3 بیرق رسمی یا شناخته شده دارد. سوال 20. How many languages are spoken in Australia؟ یعنی به چندین زبان در استرالیا مردم تکلم می کند؟ گزینه A over 50 languages یعنی بیشتر از 50 زبان، گزینه B over 100 languages بیشتر از 100 زبان، گزینه C over 200 languages یعنی به بیشتر از 200 زبان. در پاسخ به این سوال گزینه C درست است، یعنی مردم در استرالیا به بیشتر از 200 زبان صحبت می کند.